مسئله 160 توی این مسئله میگه یک مجموعه داریم که دوتا عضو آبی و بیسی داره با یه پین به هم متصل شدند. اگر قطر پین باشه 8 اینچ، تنش عمودی ماکسیموم در عضوهای آبی و بیسی رو حساب کنیم. خب برای اینکه تنش عمودی رو حساب کنیم اول لازمه که نیروها رو توی عضو آبی و بیسی حساب کنیم. یعنی اول بایستی ببینیم توی این عضوها چقدر نیرو هست تا بعد بتونیم تنش رو داخلش حساب کنیم. خب این مسئله رو به صورت دو بعدی اگر ترسیمش بکنیم میشه از این طرف بهش نگاه کرد ببینیم چه اتفاقی میفته. ما یک پین بی داریم که در پین بی یک نیروی یا دو تا نیروی 5 تایی به اصطلاح 10,000 تایی اینجا وارد میشه. یک نیروی توی عضو BC داریم به این شکل، پس اسمش رو میگذاریم FBC، و یک نیرو هم توی عضو آبی خواهیم داشت که این هم به این سمت من قرارش میدم، این هم عضو F آبی. خب دقت بکنید الان بایستی تعادل این نقطه برقرار باشه، چون هر سه تا نیرو به یک نقطه متقارب هستند. میتونیم از قوانین مثلث‌ها استفاده بکنیم. یعنی من این سه تا نیرو رو به شکل یک مثلث می‌نویسمش، بازنویسیش میکنم. ببینید ما یک نیروی 10 تایی اینجا داریم، یک نیروی FBC به این سمت داریم FBC، و یک نیروی F آبی هم اینجا داریم. خب زوایا رو پیدا بکنم. زاویه FBC با محور افق اگر این زاویه 45 درجه باشه، این زاویه اینجا هم 45 درجه است، پس این زاویه اینجا رو داریم 45 تا. و زاویه F آبی با محور افق اگر این زاویه 60 درجه باشه، زاویه که اینجا قرار داره 30 هست، پس زاویه اینجا میشه 30. پس زوایایی که عملا اینجا هست، این زاویه اینجا مقدارش هست 75 درجه. شکل رو من تمیزتر بکنم. 75 درجه زاویه اونجا هست. این زاویه اینجا رو توی شکل داریم 60 درجه و این زاویه این طرف رو هم داریم 45 درجه. خب پس این زوایای این مثلث. حالا میام از قانون مثلث‌ها استفاده می‌کنم. قانون مثلث‌ها چی میگه؟ میگه توی هر مثلث اندازه هر ضلع به سینوس زاویه روبرو با هم برابره، همه اضلاع با هم برابره. یعنی مقدار 10 نیوتن نیرو یا 10,000 پوند نیرو تقسیم بر زاویه روبروش. زاویه روبروش 75 هست، سینوس زاویه روبروش 75، سینوس 75 برابره با این یکی نیرو F آبی تقسیم بر سینوس زاویه روبروش، یعنی سینوس 45 درجه، و برابره با FBC تقسیم بر سینوس زاویه روبروش، یعنی سینوس 60 درجه. خب میتونیم از این روابط مقادیر F آبی و FBC رو پیدا کنیم. یعنی من میتونم از این تساوی F آبی رو حساب کنم. F آبی میشه 10 ضرب در سینوس 45 تقسیم بر سینوس 75. مقدار F آبی میشود 7 و F آبی میشه 7 و 3. و میتونم از تساوی این دوتا با هم دیگه هم FBC رو حساب کنم. خب پس FBC میشود 10 ضرب در سینوس 60 درجه تقسیم بر سینوس 75 درجه. خب FBC هم میشه 8 و 9 تقریبا 9 هزار PSI 9000 پوند یا 9 کالری. پس FBC رو داریم 9 و F آبی رو داریم 7 و 3. این بالا من بنویسم مقادیر رو. F آبی شده 7 و 3 و FBC شده 9. خب این مقادیر رو دیگه پاک کنیم. فقط یک نکته رو بایستی توجه داشته باشید. توی این شکل همونطور که از روی شکل هم مشخصه، عضو BC تحت فشار قرار میگیره و عضو آبی تحت کشش قرار میگیره. پس بایستی برای مساحت ها حواسمون باشه. خب حالا میایم برای
قسمت آ. برای قسمت آ که میگه تنش عمودی در عضو آبی پیدا کنید، عضو آبی چون تحت کشش قرار میگیره از محل پین ها میبره. پس برای آبی می نویسم سیگما مساویه با پی به آ نیرو به سطح مقطع. خب برای نیرو عضو آبی نیرو رو داریم 7.3 میذارم 7300 چون بر حسب 1000 پوند هست. 7300 تقسیم بر مساحت. خب مساحت این عضو رو چجوری بنویسم؟ عرضش رو داریم 1.8 منهای قطر پین رو بایستی ازش کم کنیم. قطر پین هم هست 8 اینچ، پس منهای با 8 ضرب در ضخامت عضو رو هم اینجا داریم. ضخامت عضو اینجا داده که مقدارش هست نیم اینچ، پس ضرب در نیم و میتونیم تنش رو توی این عضو حساب کنیم. میشه 7300 تقسیم بر نیم، چون 1.8 منهای 8 میشه 1، پس میره مقدارش میشه 14600 PSI یا 14.6 KSI هم میشه نوشته، یا بنویسیم 14.6 KSI. خب این مال عضو آبی. برای عضو BC یا قسمت B وقتی میخوایم حل بکنیم، عضو BC تحت فشار قرار میگیره، پس مساحتش رو بایستی کامل بذارم. برای عضو BC می نویسم سیگما برابر با نیرو به سطح مقطع. خب نیرو چقدر هست تو عضو BC؟ هست 9000 پوند. مساحتش رو هم داریم، عرضش رو داریم 1.8 ضخامتش رو داریم نیم، پس 1.8 ضرب در نیم. خب مقدار تنش در این عضو میشه 9000 تقسیم بر 1.8 تقسیم بر نیم. مقدارش میشه تقریبا 10,000 PSI یا میتونیم بنویسیم 10 KSI. این میشه تنش فشاری توی قسمت میله BC. پس یک عدد 4600 داشتیم و یک عدد 10,000 PSI برای اعضای آبی و BC.